سلام. علیکم سلام. حالش چطوره؟ بهتره ولی حالت تهوع داره. چیزی خورده؟ از صبح سعی کردم یه چیزی بهش بدم ولی نمیخوره. الان داشت میگفت که دلم دال و برنج میخواد. داشتم میپختم تا به پزه باید اینجا بمونیم. خوبه. من منتظر میمونم. میشه لطفاً کنارش بشینی؟ من تو آشپزخونم. باشه. بگو ببینم چرا به پیامم جواب نمیدی؟ تو هم دیروز همین کارو کردی. حالت چطوره؟ به تو چه؟ اصلا به فکرم نیستی. برو زن تو راضی کن. از دیشبم داری اونو راضی میکنی. من فقط واسه یه زن پنهونیم. لطفاً از اینجور حرفا نزن. خودت هم میدونی دارم تلاش میکنم. یه فرصت خوب گیر بیارم قبل از همه به تو میگم. کی؟ به زودی. نمیدونم. تو هیچ وقت منو دوست نداشتی. این منم که به زور میخوام باهات زندگی کنم. خودت هم میدونی اینجوری نیست. منم دوست دارم. آزرا زن منه. وقتی باش بد رفتاری میکنم خودمم ناراحت میشم و وقتی گریه میکنه احساس شرمندگی دارم. من نمیخوام بی انصاف باشم. خب حالا بی خیال. الان لطفا آشتی کن دیگه. اون اینجاست. الان بیاد نمیتونیم حرف بزنیم. نمیفهمم آخه چی شد. از خونه که سالم رفت. شاهمیر ببینم دکتر چی میگه. گفت که فشارش خیلی بالا رفته. ها؟ چرا؟ دختره هنوز جوونه. چرا فشارش رفته بالا؟ دوباره بپرس، حتما دکتر اشتباه کرده. آقای دکتر، دخترم چطوره؟ بگیم ببینم قبلا هم اینجوری فشارش بالا رفته؟ نه هیچ وقت اصلا. شاید شوک یا صدمه یا نگرانی بهش وارد شده. نه هیچی، نه. با خوشحالی رفت خونه دوستش. خونه این رفته بود. حتما یه اتفاقی افتاده که شوک به این بزرگی بهش وارد شده. نه اونجا هیچی نشد. همه چی خوب بود. فقط یهویی سرش گیج رفت و افتاد. شما اونجا بودین؟ آره منم بودم. قبل از بیهوش شدنش نگفت سردرد داره احتمالاً؟ نه خیر. آیا از چیزی خیلی میترسه که باعث شده باشه چنین شوکی بهش وارد بشه؟ نه هیچی نیست. شما هم که همینو میگین. ایشون سابقه هیچ بیماری نداره و خیلی خوبه. سالم خونه دوستش رفته و یهویی شوک بهش وارد شده. امکان نداره. واقعا منم نمیفهمم چی شده.
به هر حال الان سیتی اسکن میگیریم و مشخص میشه، اما الان حالش خوب نیست. شرایطش حساسه، براش دعا کنید. مونا دخترم، بله. خیلی دیر شده. تو برو خونه. بله من میرم. من فردا دوباره میام. الان میام. شاهمیر، کجا میری؟ همینجا بمون. خانومت مریضه. خودش میره. بچه که نیست؟ آره درست میگن، تو همینجا بمون. نه، من کیفم تو ماشین مونده، میرم دنبالش، میرم کیفمو بیارم. تذکر دادم، بهت گفتم صبر کن. میخواستی از را ببین. آره اونم دید و نتیجهشو داری میبینی. حالا روزشو دیدی؟ حالا وقتی به هوش بیاد اول از همه اون سوالی رو میپرسه که جوابش پیش من نیست. و اگه خدای نخواسته به هوش نیاد چی؟ بگو. همه چی باب میلمون میشه. تو مگه نمیخواستی که از را حساب نپرسه؟ نمیپرسه. نمیفهمی که داری چه مزخرفاتی میگی. لازم نکرده واسه من بهونه بیاری. بیشتر از 1 ساله که دنباله یه همچین موقعیتی بودی. حالا که پیش اومده پس چرا نگرانی؟ من نه دنبال این موقعیت بودم، نه حتی فکرشو میکردم که بلای سر آزرا بیاد. ولی خودت میخواستی اون از زندگیمون بره، دیگه بینمون نباشه. اینم یکی از گزینه‌ایه که میتونه از زندگیمون بره. بیشتر از 1 ساله که دنباله یه همچین موقعیتی بودی. حالا که پیش اومده پس چرا نگرانی؟ من نه دنبال این موقعیت بودم، نه حتی فکرشو میکردم که بلای سر آزرا بیاد. همیشه واسه دیدنش یواشکی می اومدم اینجا. برای همین این خونه رو دوست دارم. با هر گوشش خاطره دارم.
ولی کجا؟ میخوام برم پیش هوود. امکان نداره تو همچین کاری کنی. الو، آزرا چطوره؟ خیلی ناراحتش کردم. منم همینطور. هیچ وقت نمیخواستم اینجوری بشه. منم نمیخواستم ناراحتش کنم، اما بازی سرنوشت رو نمیشه عوض کرد. اگه چیزیش بشه یادت باشه غیر از پشیمونی هیچی برامون نمیمونه. چرا پشیمون بشیم عزیزم؟ مگه ما چی کار کردیم؟ اگه اون تحمل عشق ما رو نداره، تقصیر ما چیه؟ خواهش کردم، بهت گفتم وایسا صبر کن. اگه میخواستیم میتونستیم یواش یواش به آزرا در مورد ازدواج بگیم. ببین، اگه خدا بخواد کاملا خوب میشه. انشالله. اگه آزرا داره زجر میکشه منم دارم زجر میکشم. باشه بعدم بهت زنگ میزنم. شما کی اومدین؟ کی پشت خط بود؟ یکی از دوستان بود. داشت حال آزرا رو میپرسید. دوستت یا دوستش؟ شاهمیر دیشب چه اتفاقی افتاد؟ تو با مونا ازدواج کردی نه؟ مونم شنیده و به این حال افتاده. آزرا وقتی ما رو کنار هم دیگه دید بیهوش شد. باید این راز فاش میشد. تو روی مردم چطوری نگاه کنم؟ خانواده شوهر خواهرت 1000 جور حرف در میاره. مگه دختر دیگه ای نبود که باهاش ازدواج کنی؟ بهتر از اون دختر تو این شهر نبود؟ مگه قحطی دختر اومده؟ من که گفتم اول مونا پیش قدم شد. اون دختر از قیافش معلومه که چی کار است.
دیگه هیچ مردی نبود که رو شوهر دوستش دست گذاشته؟ من فقط بچه میخوام. اونم به این بچه میده. شما خوشحال نشدی؟ ساکت شو. هیچ کار شاقی نمیکنه. هر زنی میتونه بچه بیاره و مادر بشه. حواستو جمع کن شاهمیر. آزرا زنیه که به خاطر تو خودشو به آب و آتیش میزنه پسرم. اما مونا چی؟ حالا ببین چطوری این زن تو رو به خاک سیاه مینشونتت. به اندازه کافی نگران هستم. شما دیگه با این حرفاتون حالمو بدتر نکنین لطفا. چیه حق ندارم ازش دفاع کنم؟ نکنه بدت میاد. چیو از دست دادی؟ اون شوهرش رفته، دوستش رفته. قبلش هم که بدون اولاد و بی نصیب بود. فقط زندگیش موند که انگار اونم از دست رفت. همسرتون به هوش اومده. دنبال کسی به اسم مونا میگرده. لطفاً دقت کنید که چیزی بهش نگید بهشون استرس وارد بشه. لطفاً. باشه. حالش خوبه؟ بله. برو. من نمیرم. منو ببینه و حالش بد بشه چی؟ بهت میگم برو. حداقل ببینش. برو. آزرا. خدا رو شکر چشماتو باز کردی. الان چطوری؟ خوبی؟ تو باهاش ازدواج کردی؟ نه. پس میخوای ازدواج کنی؟ نه. ولی اون میخواد با من ازدواج کنه. لطفاً برید بیرون. بیمار رو بیشتر اذیت نکنید. دستگاه اکسیژن رو بیارید. خدایا خودت میدونی من هیچ وقت نخواستم اینطوری بشه. هیچ وقت بدشو نخواستم. من خودمم گرفتار این عشق شدم. من که کار خطایی نکردم. گناهی مرتکب نشدم. شرعاً باهاش ازدواج کردم. مگه چه گناهی کردم که نمیخوام شوهرمو از دست بدم؟ خودت بهم این حقو دادی نه؟ خودت میدونی من حاضرم به خاطر خوشحالی اون خودمو فدا کنم. اما الان حرف از آبروی بچمه. حق و حقوقشه. دیگه وقتش بود بفهمه. اگه اون نمیتونه این شرایطو درک کنه تقصیر من چیه؟ من میخواستم همه جوره کوتاه بیام. شاهمیر یک روز میومد اینجا و یک روز میرفت اونجا. حتی همه حقوقشو میداد آزرا. من خودم خرج شوهر و بچه‌مو میدادم. اما اون نخواست قبول کنه.
این حرف همینجا بین خودمون میمونه تا وقتی بتونیم پنهونش میکنیم. حداقل تا عروسی حنا کسی نباید چیزی بفهمه. هیچ کس؟ نه، هیچ کس. الان باید این بلا سرمون میومد. این بچه که از دم مرگ برگشته، اونم از مسکان که لج کرده نمیاد. وقتی از بیمارستان مرخص شه بفهمه شاهمیر رو سرش هوا آورده چه قیامتی بپا کنه. مردمم میگن بفرما، صفیه خانم سر برادرزاده خودشم هوو برداشته آورده. تقصیر شامیر بیچاره چیه؟ این نازاست. چقدر واسش دوا درمون کرد. اصلش اینه که خودش باید به شامیر میگفت که بره دوباره ازدواج کنه. ببین، مگه خودش نبود که با اون دوستش مونا چیک تو چیک بود، خیلی دوستش داشت. حالا شاهمیر رو باهاش تقسیم کنه. ها؟ واه، ما چی کار کنیم با این وضع؟ خودتم خوب میدونی که اون مونا دختر خیلی زرنگیه. هیچ وقت مثل این بهمون خدمت نمیکنه. وقتی اون کاری نکنه حتما اینم میگه من چرا باید همه کاراتونو بکنم؟ اون یکی هم که لج کرده و رفته کارای شاهنواز افتاده گردن من که یه وقت صدای بچم در نیاد. تا که اینجوری پیش بره. خانواده شوهرت از یه طرف طعنه میزنن، مردمم که حتما میگن به خاطر کارای صفیه است. حتی یه عروسش هم خوشبخت نیست. من که میگم بذاری خوب بشه بیاد خونه تو یه ماه عروسی حنا رو برگزار کنیم. به شاهنوازم بگو بره مسکن و یا با زور یا با رضا برگردونه خونه. اگرم نیومد بچه ها رو ازش بگیره. بعدش ببین چطور پا به رهنه برمیگرده میاد خونه. آره. آزرا، دخترم چطوری؟ خوبم. لطفاً بیمار رو تنها بذارید. وقت ملاقات هم تموم شده. فقط یکیتون میتونید بمونید و بقیه لطفاً برید. پس من برم فعلا. مامان یه زحمتی بکشین. شما بمونین پیشش، من باید برم خونه. 2 روزه که با همین لباسم برم یه دوشی بگیرم، فردا دوباره میام. شاهمیر، لطفاً جایی نرو. کنارم بمون. نگران نباش پسرم. میگم شاهنواز برات لباساتو بیاره. بمونی اینجا پیش آزرا. باشه. جایی نمیرم. همینجا کنار تو. مسکان، حتما به شوهرت بگو تو مدرسه داری درس میدی. مامان اون هیچ سراغی ازمون نمیگیره. من چطور بهش بگم؟ اینجوری که نمیشه. چرا نمیخوای بفهمی؟ هزینه مدرسه شیراز زیاده. به فکر خودت نیستی، به فکر این بچه باش. یه صحبتی باهاش بکن. اگه بهم گفت خودت میدونی و بچه هات، اون وقت چی کار باید بکنم؟ اوه، گفت که گفت. اول باهاش حرف بزن، ببین چی میگه، بعد تصمیم میگیری. اگه از کسی بفهمه تو معلم شدی، قیامت به پا میکنه. این دیگه کیه؟ من الان میرم. مامان، ماشین بابا دم دره. وای، پشو برو در باز کن، پشو.
پسر عزیزم، حالت چطوره؟ مامان بزرگ بیاین اینجا، بابام اومده. وقتی من غرورشو گذاشته کنار این همه راه اومده، زن باید چند قدم برداره. پاشو برو. خودم وایس برم. پسرم شاهنواز. سلام مادر جون. علیک سلام، زنده باشی. بفرما. نه، فقط اینا رو آورده بودم. بابا توی این چیه؟ توی این واسه پسرم شیره، بیسکویته، یه عالم خوراکی دیگه. پسرم برای چایی بیارم؟ نه مادر جون، هیچی، ممنون. داداشت کجاست؟ خب بالاست، الان میارمش. دلت واسه بابا تنگ شده بود داره؟ مسکان عزیزم اومده ببرتت. نیومده منو ببره، اومده بچه هاشو ببینه. مگه ندیدی؟ حتی کیف مدرسه شیراز آورده. این فقط یه بهونه است. این مرده غرور داره، به دست و پات که نمیتونه بیفته. یه بهونه پیدا کرده اومده. آفرین، شیطونو لعنت کن. اگه الان غرورتو نذاری کنار، تا آخر عمرت پایدار میمونه. بعد یاد این روزا میفتی، میگی چقدر خوب شد که با شوهرم آشتی کردم رفتم سر زندگی. برو عزیزم. من همچین کاری نمی کنم. اون روم دست بلند کرده، تحقیرم کرده. تا وقتی ازم معذرت خواهی نکنه من جایی نمیرم. پس همینجا بپوس. مردا بیشتر از این پا پیش نمیذارن. بابا خیلی دلش برات تنگ شده بود. پسرم، مادر و پسر هر دو خوابیدن. میخوای بیدارشون کنم؟ نه بذاریم بخوابن، من فردا میام. بابا میدونی مامان معلم شده؟ کی معلم شده؟ نه این که دوست مسکان روزیتا شیرازو با خودش برده بود مدرسه. وقتی رفته بود شیرازو بیاره بهش پیشنهاد کار دادن. پس یعنی نه تنها ناراحت نیست که قرار جدا بشین، سر کارم میره. نه پسرم، تو داری اشتباه میکنی. پس قضیه چیه؟ ببین پسرم، دختر من هیچ وقت اجازه ندادی کسی دستش بلند کنه. دختر من خیلی مغروره و با عزت نفس، اما از طرف تو بارها خورد شده. این بار نتونسته تحمل کنه. من دارم تلاش میکنم آرومش کنم، اما اون سر حرفشه. چطور تلاش کردین آرومش کنی؟ همین که شوهرت به جهنم، تو برو سر کار؟ اجازه که هیچی، حتی خبرم نداده به من. تربیت شما همینه؟ پیش خواستگاره خواهر شوهرش چمدونشو جمع کرده اومده اینجا، شما هم گذاشتین راحت اینجا بمونه. آره؟ تربیت شما اینه که نوتون چند روز مدرسه نرفته. شما به جای نگرانی برای زندگی ما مسکان رو خیلی راحت فرستادین که بره سر کار. حق نداری با مامان من اینجوری حرف بزنی. یا اگه تو واسه مامانت ارزش قائلی، منم مامانم برام مهمه. تو و مادر و خواهرات همتون با عزتین، بقیه هم خاک پای شمان. ها مسکان ساکت باش، دارم حرف میزنم. تو چی فکر کردی؟ که ما اینجا از گشنگی میمیریم؟ که تو لطف میکنی و حق بچه ها تو میاری و منم به دست و پات میافتم؟ حتما مامانت اینجوری بهت گفته که وقتی پولاش تموم شد گرسنگی کشید، خودش بهت زنگ میزنه و بعد منم واسه نوکری اون و دختراش بدو همراهت برمیگردم. اما داری اشتباه میکنی. من دیگه هیچی رو تحمل نمیکنم. این چرت و پرتا رو تموم کن. هرچی دلت میخواست گفتی. من از اینکه رو دست بلند کرده بودم خیلی پشیمون بودم، اما الان برو به جهنم. همینجا بپوس. واسه من سر کار میره.
ببینیم چند روز میتونی اینجوری بگذرونی. این کار کردن برات خیلی گرون تموم میشه. اگه کار میتونست جای شوهر رو پر کنه، پس همه زنایی که کار میکنن مثل تو شوهراشون رو ول میکردن مسکان. مامانم کاملا درست میگه. تو زن زندگی نیستی. آره، برو پیش همون مامانت که همه چی رو درست میگه. چرا اومدی اینجا؟ من که تو رو ول کردم که حق اونو ادا کنی. دارم میرم، اما وقتی پشیمون شدی دیگه به من زنگ نزن. شاهنواز به من گوش کن. پسرم خواهش میکنم صبر کن. تو چی میخوای؟ اگه اون 3 کلمه رو میگفت تو چی کار میکردی؟ بگه دیگه واسه مهم نیست. تمومش کن، به خاطر خدا تمومش کن. از وقتی اون بیچاره رو تخت بیمارستان افتاده انگار این خونه رو سر من خراب شده. پسرم، به گوش مسکان برسون که آزرا بیمار شده. شاید به بهانه عیادتش بیاد اینجا. شما فکر کنین مرده. چی؟ از این به بعد اسمشو به زبون نیارین لطفا. مگه چی کار کرده پسر؟ من که گفتم دیگه دربارش حرف نزنیم. حنا، صبونه رو بیار، دیرم شد. صبر کن داداش شاهنواز، منم دست تنهام زمان میبره. یعنی چی؟ قبلا هم هر کی اینجا کار میکرد دست تنها بود. تو هم بهش عادت کن. 2 روز دیگه ازدواج میکنی و ما رو اونجا شرمنده میکنی. یه روز از دست داداشت کتک میخوری. انقدر زبون درست نکن. مامان، منم دست تنهام خسته میشم. به آبجی عابده بگو بیاد جای مسکان کار کنه. عروستو فراری داده، خودشم بیاد جاش کار کنه. ساکت شو. من چرا ساکت شم؟ یه عروست قهر کرده رفته، اون یکی هم رو تخت بیمارستانه. و اون دختر بزرگت، اونم تو خونه خودشه. هرچی بدبختی مال من بیچاره است. راستی این آبجی عابده هم که هر روز خدا اینجا پلاسه، پس الان کجاست؟ وقتی نوبت کار میشه کلا غیبش میزنه و دیده نمیشه. ای خدا، چرا اینقدر دروه؟ تو ساکت نمیشی نه؟ ساکت نمیشی؟ من که میرم و آبرومو میخرم. تو بمون از داداشت کتک بخور. اگه حرفاتو شنید و آتیشی شد اومد سراغت، بعد پیش من ناله نکنی ها. من که رفتم. حالا خوب شد. این همه زحمت کشیدم صبونه درست کردم، هیچکی هم نخورد. همه رفتن. آره، رفتن. اون چی بود من دیدم شاهمی؟ تو و مونا این همه نزدیک. چه خبره؟ مونا تو آغوشت بود و تو بهش گفتی برو اونور. خودم دیدم، گفتی آزرا میبینه، برو کنار. اون بیشرمانه تو آغوش شوهر من بود و تو چشمام نگاه میکرد. ببین، دکتر گفته نباید زیاد حرف بزنی. استراحت کن. ما بعداً در مورد همه چی حرف میزنیم. داره دروغ میگه شاهمیر. آزرا حرف اینه که یعنی
اون میگه که منو دوست داره. داره دروغ میگه. وقتی با چشماش عشق منو تو رو دید حسودی شد. باور نکن داره دروغ میگه. اون دوسته دوران بچگیمه. خوب میشناسمش. من هرچیو بخوام اونم همونو میخواد. هرچی مال من باشه ازم میگیره. نمیذاره هیچی مال من باشه. اون هرچی که دارم و میخواد. داره دروغ میگه.